داستان کوتاه بچه مردم، اثر نویسنده بزرگ و نامی ایران جلال آل احمد. خب من چه میتوانستم بکنم؟ شوهرم حاضر نبود مرا با بچه نگه دارد. بچه که مال خودش نبود، مال شوهر قبلی هم بود که طلاقم داده بود و حاضر هم نشده بود بچه را بگیرد. اگر کس دیگری جای من بود چه میکرد؟ خب من هم میبایست زندگی میکردم. اگر این شوهرم هم طلاقم میداد چه میکردم؟ ناچار بودم بچه را یک جوری سر به نیست کنم. یک زن چشم و گوش بسته مثل من غیر از این چیز دیگری به فکرش نمی رسید. نه جایی را بلد بودم، نه راه چاره‌ای میدانستم می شود بچه را در شیرخوارگاه گذاشت یا به خراب شده دیگری سپرد، ولی از کجا که بچه مرا قبول می کردن؟ از کجا می توانستم حتم داشته باشم که معطلم نکنند و آبرویم را نبرند و هزار اسم روی خودم و بچه‌ام نگذارند؟ از کجا؟ نمیخواستم به این صورتها تمام شود. همان روز عصر هم وقتی برای همسایه ها تعریف کردم، نمیدانم کدام یکیشان گفت خب زن، میخواستی بچه‌ت را ببری شیرخوارگاه بسپری یا ببریش دارالایتام و نمیدانم دیگر کجاها را گفت، ولی همان وقت مادرم به او گفت که خیال میکنی راش میدادن؟ من با وجود این که خودم هم به فکر این کار افتاده بودم، اما آن زن همسایه‌مان وقتی این را گفت باز دلم هری ریخت پایین و به خودم گفتم خب زن، تو هیچ رفتی که رات ندن؟ و بعد به مادرم گفتم کاش که این کارو کرده بودم. ولی من که سررشته نداشتم، من که اطمینان نداشتم راهم بدن. آن وقت هم که دیگر دیر شده بود. از حرف آن زن مثل اینکه یک دنیا غصه روی دلم ریخت. همه شیرین زبانی های بچه هم یادم آمد. دیگر نتوانستم طاقت بیاورم و جلوی همه در و همسایه ها زار زار گریه کردم. اما چقدر بد بود. خودم شنیدم یکیشان زیر لب گفت گریه هم میکنه، خجالت نمیکشه. باز هم مادرم به دادم رسید. خیلی دلداریم داد. خب راست هم میگفت. من که اول جوانیم است، چرا برای یک بچه اینقدر قصه بخورم؟ آن هم وقتی شوهرم مرا با بچه قبول نمی کند. حال خیلی وقت دارم که هی بنشینم و 3 و 4 بزایم. درست که بچه اولم بود و نمی باید این کار را می کردم، ولی خب حال که کار از کار گذشته است، حالا که دیگر فکر کردن ندارد. من خودم که آزار نداشتم بلند شوم بروم و این کار را بکنم. شوهرم بود که اصرار میکرد. راست هم میگفت. نمیخواست پس افتاده یک نره خر دیگر را سر سفره‌اش ببیند. خب من هم وقتی کلاهم را قاضی میکردم به او حق میدادم. خود من آیا حاضر بودم بچه های شوهرم را مثل بچه های خودم دوست داشته باشم و آنها را سربار زندگی خودم ندانم؟ آنها را سر سفره شوهرم زیادی ندانم؟ خب او هم همینطور. او هم حق داشت که نتواند بچه مرا که نه، بچه یک نره خر دیگر را به قول خودش سر سفره‌اش ببیند. در همان 2 روزی که به خانه‌اش رفته بودم همه‌اش صحبت از بچه بود. شب آخر خیلی صحبت کردیم، یعنی نه اینکه خیلی حرف زده باشیم. او باز هم راجع به بچه گفت و من گوش دادم. آخر سر گفتم خب میگی چه کنم؟ شوهرم چیزی نگفت. قدری فکر کرد و بعد گفت من نمیدونم چه بکنی، هر جور خودت میدونی بکن. من نمیخوام پس افتاده یه نره خر دیگر رو سر سفره خودم ببینم. راه و چاره هم جلوی پایم نگذاشت. آن شب پهلوی من هم نیامد. مثلا با من قهر کرده بود. شب 3 زندگی ما با هم بود، ولی با من قهر کرده بود. خودم میدانستم که میخواهد مرا غضب کند تا کار بچه را زودتر یکسره کنم. صبح هم که از در خانه بیرون میرفت گفت ظهر که میام دیگه نبایست بچه رو ببینم و من تکلیف خودم را همان وقت میدانستم. حالا هرچه فکر میکنم نمیتوانم بفهمم چطور دلم راضی شد، ولی دیگر دست من نبود. چادر نمازم را به سرم انداختم، دست بچه را گرفتم و پشت سر شوهرم از خانه بیرون رفتم.
بچه هم نزدیک 3 سالش بود. خودش قشنگ راه میرفت. بدیش این بود که 3 سال عمر صرفش کرده بودم. این خیلی بد بود. همه درد سرهایش تمام شده بود. همه شب بیدار ماندنهایش گذشته بود و تازه اولت راحتیش بود. ولی من ناچار بودم کارم را بکنم. تا دم ایستگاه ماشین پا به پایش رفتم. کفشش را هم پایش کرده بودم. لباس خوبهایش را هم تنش کرده بودم. یک کت و شلوار آبی کوچولو همان اواخر شوهر قبلی هم برایش خریده بود. وقتی لباسش را تنش میکردم این فکر هم به هم زد که زن دیگه چرا رخت نوهاشو تنش میکنی؟ ولی دلم راضی نشد. میخواستم چه بکنم؟ چشم شوهرم کور اگر باز هم بچه دار شدم برود و برایش لباس بخرد. لباسش را تنش کردم. سرش را شانه زدم. خیلی خوشگل شده بود. دستش را گرفته بودم و با دست دیگرم چادر نمازم را دور کمرم نگه داشته بودم و آهسته قدم برمی داشتم. دیگر لازم نبود هی فوشش بدم که تندتر بیاید. آخرین دفعه‌ای که دستش را گرفته بودم و با خودم به کوچه می بردم 2-3 جا خواست برایش قاقا بخرم. گفتم اول سوار ماشین بشیم بعد برات قاقا می خرم. یادم است آن روز هم مثل روزهای دیگر هی از من سوال میکرد. یک اسب پایش توی چاله جوی آب رفته بود و مردم دورش جمع شده بودند. خیلی اصرار کرد که بلندش کنم تا ببیند چه خبر است. بلندش کردم و اسب را که دستش خراش برداشته بود و خون آمده بود دید. وقتی زمینش گذاشتم گفت مادر دستت افتاده بود. گفتم آره جونم. حرف مادرشو نشنیده اوخ شده. تا دم ایستگاه ماشین آهسته آهسته می رفتم. هنوز اول وقت بود و ماشین ها شلوغ بودن و شاید تا نیم ساعت توی ایستگاه ماندم تا ماشین گیرم اومد. بچه هم هی ناراحتی می کرد و من داشتم خسته می شدم. از بس سوال می کرد. حوصله‌ام را سر برده بود. 2-3 بار گفت پس مادر چطور سودش ماشین که نیومده پس بریم قاقا بخریم. و من باز هم گفتم که الان خواهد آمد و گفتم وقتی ماشین سوار شدیم قاقا هم برایش خواهم خرید. عاقبت خط 7 را گرفتم و تا میدان شاه که پیاده شدیم بچه هم باز هم حرف میزد و هی میپرسید. یادم است که یک بار پرسید مادر کجا میریم؟ من نمیدانم چرا یک مرتبه بی آنکه بفهمم گفتم میریم پیش بابا. بچه هم کمی به صورت من نگاه کرد و بعد پرسید مادر کدوم بابا؟ من دیگر حوصله نداشتم. گفتم جونم چقدر حرف میزنی؟ اگه حرف بزنی برات قاقا نمیخرم. حالا چقدر دلم میسوزد. اینجور چیزها بیشتر دل آدم را میسوزاند. چرا دل بچه‌ام را آن دم آخر اینطور شکستم؟ از خانه که بیرون آمدیم با خودم عهد کرده بودم که تا آخر کار عصبانی نشوم. بچه‌ام را نزنم، فوشش ندم و باهاش خوش رفتاری کنم. ولی چقدر حالا دلم میسوزد. چرا اینطور ساکتش کردم؟ بچه هم دیگر ساکت شد و با شاگرد شوفر که برایش شکلک در می آورد حرف می زد. گرم اختلاط و خنده شده بود، اما من به او محل می گذاشتم، نه به بچه هم که ای رویش را به من می کرد. میدان شاه گفتم نگه داشت و وقتی پیاده می شدیم بچه هم هنوز می خندید. میدان شلوغ بود و اتوبوس ها خیلی بودند و من هنوز وحشت داشتم که کاری بکنم. مدتی قدم زدم، شاید نیم ساعت. اتوبوس ها کمتر شدند. آمدم کنار میدان. 10 شایی از جیبم در آوردم و به بچه دادم. بچه هم هاج و واج مانده بود و مرا نگاه میکرد. هنوز پول گرفتن را بلد نشده بود. نمیدانستم چطور حالیش کنم. با انگشتم نشانش دادم و گفتم بگیر برو قاقا بخر. ببینم بلدی خودت بری بخری؟ بچه هم نگاهی به پول کرد و بعد رو به من گفت مادر تو هم بیا بلی. من گفتم نه، من اینجا وایسادم تو رو میپام. برو ببینم خودت بلدی بخری. بچه هم باز هم به پول نگاه کرد، مثل اینکه دو دل بود و نمیدانست چطور باید چیزی خرید. تا به حال همچین کاری یادش نداده بودم. بر نگاه هم میکرد. عجب نگاهی بود، مثل اینکه فقط همان دقیقه دلم گرفت و حالم بد شد. حالم خیلی بد شد. نزدیک بود منصرف شوم. بعد که بچه‌م رفت من فرار کردم و تا حالا هم، حتی آن روز از که جلوی در و همسایه ها از زور قصه گریه کردم،
هیچ اینطور دلم نگرفته و حالم بد نشده. نزدیک بود طاقتم تمام شود. عجب نگاهی بود. بچه‌ام سرگردان مانده بود و مثل اینکه هنوز میخواست چیزی از من بپرسد. نفهمیدم چطور خودم را نگه داشتم. یک بار دیگر تخم کدویی را نشانش دادم و گفتم برو جونم، این پول را بهش بده، بگو تخمه بده، همین، برو باریکلا. بچه‌کم تخم کدویی را نگاه کرد و بعد مثل وقتی که میخواست بهانه بگیرد و گریه کند گفت مادر من تخمه نمیخوام، تیسمیس میخوام. من داشتم بیچاره میشدم. اگر بچه‌م یک خورده دیگر معطل کرده بود، اگر یک خورده گریه کرده بود، حتما منصرف شده بودم. ولی بچه‌م گریه نکرد. عصبانی شده بودم. حوصله‌ام سر رفته بود. سرش داد زدم کشمیشم داره، برو هر چی میخوای بخر، برو دیگه. و از روی جوی کنار پیاده رو بلندش کردم و روی آسفالت وسط خیابان گذاشتم. دستم را به پشتش گذاشتم و یواش به جلو هلش دادم و گفتم ده برو دیگه، دیر میشه. بچم 2-3 قدم که رفت برگشت و گفت مادر تیسمیس هم داله. من گفتم آره جونم، بگو 10 شایی کشمیش بده. و او رفت. بچم وسط خیابان رسیده بود که یک مرتبه یک ماشین بوق زد و من از ترس لرزیدم و بی اینکه بفهمم چه میکنم خود را وسط خیابان پرتاب کردم و بچم را بغل زدم و توی پیاده رو دویدم و لای مردم قایم شدم. عرق از سر و رویم را افتاده بود و نفس میزدم. بچه‌کم گفت مادر چطور شده؟ گفتم هیچی جونم، از وسط خیابون تند رد میشن، تو یواش میرفتی، نزدیک بود بری زیر موتور. این را که گفتم نزدیک بود گریه هم بیفته. بچه‌م همانطور که توی بغلم بود گفت خب مادر منو بذار زمین، این دفعه تند میلم. شاید اگر بچه‌کم این حرف را نمیزد من یادم رفته بود که برای چه کاری آمدم، ولی این حرفش مرا از نو به صرافت انداخت. هنوز اشک چشمهایم را پاک نکرده بودم که دوباره به یاد کاری که آمده بودم بکنم افتادم. به یاد شوهرم که مرا غضب خواهد کرد افتادم. بچه‌کم را ماچ کردم. آخرین ماچی بود که از صورتش برمی داشتم. ماچش کردم و دوباره گذاشتمش زمین و باز هم در گوشش گفتم تند برو جونم، ماشین میادش، موتور میاد. باز خیابان خلوت بود و این بار بچه‌م تندتر رفت. قدم‌های کوچکش را با عجله برمی داشت و من 2-3 بار ترسیدم که مبادا پایش توی هم بپیچد و زمین بخورد. آن طرف خیابان که رسید برگشت و نگاهی به من انداخت. من دامنهای چادرم را زیر بغلم جمع کرده بودم و داشتم راه می افتادم. همچی که بچه‌م چرخید و به طرف من نگاه کرد من سر جایم خشکم زد، مثل یک دزد که سر بزنگاه مچش را گرفته باشند شده بودم. خشکم زده بود و دستهایم همانطور زیر بغلهایم ماند. درست مثل آن دفعه که سر جیب شوهرم بودم، همان شوهر سابقم، و کندوکو می‌کردم و شوهرم از در رسید. درست همانطور خشکم زده بود. دوباره از عرق خیس شدم. سرم را پایین انداختم و وقتی به 1000 زحمت سرم را بلند کردم بچه‌م دوباره راه افتاده بود و چیزی نمانده بود به تخم کدویی برسد. کار من تمام شده بود. بچه‌م سالم به آن طرف خیابان رسیده بود. از همان وقت بود که انگار اصلاً بچه نداشتم. آخرین باری که بچه‌م را نگاه کردم درست مثل این بود که بچه مردم را نگاه می‌کردم. درست مثل یک بچه تازه پا و شیرین مردم به اون نگاه می‌کردم. درست همانطور که از نگاه کردن به بچه مردم می‌شود حس کرد. ولی یک دفعه به وحشت افتادم. نزدیک بود قدمم خشک بشود و سر جایم میخکوب بشوم. وحشتم گرفته بود که مبادا کسی زاغ سیاه مرا چوب زده باشد. از این خیال موهای تنم راست ایستاد و من تندتر کردم. 2 تا کوچه پایینتر خیال داشتم توی پس کوچه ها بیاندازم و فرار کنم. به زحمت خودم را به دم کوچه رسانده بودم که یک تاکسی پشت سرم توی خیابان ترمز کرد. مثل اینکه حالا مچ مرا خواهند گرفت تا استخوان‌هایم لرزید. خیال می‌کردم پاسبان سر چهارراه که مرا میپایید توی تاکسی پریده پشت سرم پیاده شده و حالاست که مچ دستم را بگیرد.
نمیدانم چطور برگشتم و عقب سرم را نگاه کردم و وا رفتم. مسافرهای تاکسی پولشان را هم داده بودند و داشتند میرفتند. من نفس راحتی کشیدم و فکر دیگری به سرم زد. بی اینکه بفهمم و یا چشمم جایی را ببیند پریدم توی تاکسی و در را با سر و صدا بستم. شوفر غرغر کرد و راه افتاد و چادر من لای در تاکسی مانده بود. وقتی تاکسی دور شد و من اطمینان پیدا کردم، در را آهسته باز کردم، چادرم را از لای در بیرون کشیدم و از نو در را بستم. به پشتی صندلی تکیه دادم و نفس راحتی کشیدم و شب بالاخره نتوانستم پول تاکسی را از شوهرم در بیاورم.